باران زد و حال و هوایم باز با یاد چشمان تو بارانیست. باران زد و حال و هوایم باز با یاد چشمان تو بارانیست. آرامشی می‌خواستم از عشق، اما چه باید کرد طوفانیست. دلخسته‌ام از این جدایی ها، از دوستی ها، آشنایی ها. آری خوشا خوبا رهایی ها زین عشق که در سینه زندانی است. با این همه بر من بتاب ای عشق، ای حضرت عالی جناب ای عشق، که صبح سرسبز بهاری هم بی روی خوب تو زمستانی است. دیشب به خوابم شهریار آمد، بی تاب و بی صبر و قرار آمد. با حال و روزی که خبر میداد شاعر در آفاق پریشانی است. گفتم سلام ای شهریار عشق، ای پادشاه کامگار عشق. با آن همه حور و قصور آنجا، اسباب عیش آیا مهیا نیست؟ گفتا که بی اندازه می ترسم، از قتل عامی تازه می ترسم. تبریز مهرانگیز ما اینک، آبستن جنگ خیابان نیست. معشوق طوفانزاد در راه است، یک تند باد حال در راه است. میگویم و باور نخواهی کرد، این ابتدای فصل ویرانی است. گفتم چه باید کرد؟ گفتا هیچ. گفتم چه باید گفت؟ گفتا شعر. گفتم غزل. فریاد زد آری شاعر بخوان، فصل غزل خوانی است. گفتم اگر آن ترک شیرازی گفتا که شعر خواجه را. گفتم آری چه فرقی می کند، معشوق ترک است یا که فارس ایرانی است. گفتا که شعر تازه ای داری. گفتم اگر رخصت دهی داری. باران زد و حال و هوایم باز با یاد چشمان تو بارانیست.